یه دفعه صدام کردی بیام. با خاله حرف زدی؟ چه حرفی؟ چطور میتونی موضوع به این مهمی و یادت بره؟ خب چیکار کنم؟ تو رو که میبینم همه چی یادم میره. این دارم جدی میگم. در مورد خودمون دوتا که نبود. یعنی چی مویی؟ بهت گفته بودم با خاله در مورد ازدواج عدنان و زویا حرف بزن. مامانم میخواد بیاد برای خواستگاری. واقعا؟ یعنی تو این قضیه انقدر جدی هستی؟ معلومه که هستم. این چیزا مگه شوخیه؟ خب ولی سنم، زویا و عدنان با هم جور در نمیان عزیزم. سبک زندگی عدنان، دوستاش، جایی که میره و میاد. منظورت اینه داداش من به درد نمیخوره؟ نه اینو نمیخوام بگم. فقط میخوام بدونی زویا یه دختر خیلی متفاوتی عزیزم. عدنان خیلی مدرنه، سبکش، علایقش، کاراش، هیچ چیش طوری نیست که به زویا بخوره. این دوتا خیلی با هم دیگه فرق دارن. پس یعنی میخوای بگی که داداش من به درد خواهر معصومت نمیخوره؟ تو همه ی حرفای منو اشتباه برداشت میکنی. آخه چت شده؟ من فقط دارم میگم که عدنان باید با یکی مثل خودش باشه، مدرن، امروزی، همش میره مهمونی. ولی زویا چیزای دیگه واسش مهمه. شرم، حیا، نجابت، ادب. اون با این چیزا بزرگ شده. شرم، حیا، ادب، شال روی سر، نگاه پایین موقعی راه رفتن. همچین دختری میتونه شب بره کنسرت موسیقی ولی نمیتونه با یه پسر مدرن امروزی ازدواج کنه ها؟ تو چی داره میگی؟ حقیقتو میگم. خواهری که فکر میکنی خیلی پاکه که 10 به بعد نباید بیاد بیرون. خودم تو کنسرت موسیقی دیدمش که با آهنگای جنید علیم شالشو انداخته بود و میخوند. مطمئنی که زویا بود؟ پس فکر کردی بهت دروغ میگم؟ خودم دیدم با دوستش اومده بود. कि तुम ही याद हो गए